آنتونی گوترش هشدار داد که در غزه دیگر جای امن وجود ندارد و در ادامه تاکید کرد که همه جای غزه منطقه مرگ بالقوه است. همکاران در این زمینه گزارش تهیه نموده که توجه شما را به دیدن آن جلب می کنم. آنتونیو گوترش، دبیر کل سازمان ملل، با انتشار پیامی در حساب ایکس خود با بیان اینکه تخریب در غزه غیر قابل درک و غیر قابل قبول است، تأکید کرد همه جای غزه منطقه مرگ بالقوه است. گوترش در پیام خود درباره غزه با بیان اینکه سطح تخریب و درگیری در غزه غیر قابل درک است، هشدار داد که در غزه دیگر جای امن وجود ندارد. وی افزود همه جای غزه منطقه مرگ بالقوه است. دبیر کل سازمان ملل از تمام طرف‌های زیربط خواست شجاعت سیاسی به خرج داده و برای تحقق آتش بس در نوار غزه تلاش کنند. سازمان دیدبان حقوق بشر هم در گزارشی اعلام کرد گروه افراطی حماس به همراه دیگر گروه‌های مسلح فلسطینی در حمله غافلگیر کننده 15 مهر 7 اکتبر به اسرائیل که به جنگ غزه منجر شد، صدها جنایت جنگی مرتکب شدند. حماس از گروه‌هایی است که در فهرست تروریستی ایالات متحده و اتحادیه اروپا قرار دارد و گزارش تازه سازمان دیدبان حقوق بشر، یکی از جامع‌ترین مطالعات بین‌المللی درباره تهاجم بی‌سابقه این گروه به جنوب اسرائیل است. سازمان ملل بیشتر اعلام کرده بود که پاکسازی نوار غزه از ویرانی‌های ناشی از حملات رژیم صهیونیستی دست کم 15 سال به طول خواهد انجامید و هزینه این عملیات پاکسازی نیز تا 600 میلیون دلار برآورد شده است. تدروس آدهانوم گربسیوس، رئیس سازمان بهداشت جهانی، در پستی در ایکس نوشت وضعیت بیمارستان‌ها و مداوای مجروحان را اسفناک باید توصیف نمود. سازمان جهانی بهداشت گزارش داده است که بیمارستان‌های کلیدی از کار افتاده‌اند و بیماران یا مجبور به مرخص شدن زود هنگام شدند. بیمارستان‌هایی که هم اکنون نیز مسئولیت این بیماران را بر عهده دارند، با کمبود شدید تجهیزات پزشکی دست و پنجه نرم می‌کنند و برخی از آنها با 3 برابر ظرفیت خود کار می‌کند و برای مقابله با هجوم بیماران تلاش می‌کند. لوئیز واتریج، افسر ارتش ارتباطات آژانس پناهندگان سازمان ملل متحد برای آوارگان فلسطینی آنروا، بعد از ظهر شنبه به وقت محلی ویدیویی دلخراش را از بیمارستان ان‌ناصر در توییتر منتشر کرد که در آن پرسنل بهداشت و درمان تنها با آب برکه ها خونها را پاک می کنند. او کودکانی را که روی تشک‌های آغشته به خون دراز کشیده بودند این چنین توصیف کرد که این کودکان به دلیل از دست دادن خواهر و برادر آسیب دیدند و برخی از آنها دست و پای خود را از دست داده بودند و بسیاری از آنها هم جراحت در بدن و هم جراحت تغییر زندگی داشتند. سازمان جهانی بهداشت خواستار آتش بس شده است تا اطمینان حاصل شود که کمک‌های پزشکی می‌تواند به افرادی که نیاز شدید دارند برسد و مجروحان بتوانند از مراقبت‌های مناسب برخوردار شوند. اما بر اساس آخرین گزارش‌ها، اسرائیل و حماس همچنان با طرف‌های میانجی بر سر آتش بس و دریافت امتیازات بیشتر به سود خود چانه‌زنی می‌کنند و آنچه که در این میان در حال از بین رفتن است، جان غیر نظامیان و افراد بی‌پناه است.